کن تماشابینان عزیز، الحال در دنیا بیماری کرونا ویروس یا اینکه ویروسی تاجدار پنج شده است و نزدیک 2,897,000 نفر به این بیماری گرفتار شدند و از این بیماری زیاده از 202,000 نفر فوتیده است و نزدیک 817,000 نفر گرفتار شده به این بیماری صحت یافته است. گرچند در تاجیکستان این بیماری نیست، لیکن مردم به تهلکه افتادند و اینجا میتوان یک پیشنهادی سینا ابن سینا که یکی از بزرگان طب جهانی محسوب می شود میتوان مثال آورد. اولی ابن سینا میگوید که به تهلکه افتادن این علاقه 50% بیماری است و آرام بودن و صبر کردن 50% صحت یابی است. تنها من برای شما چی میخواهم؟ ما امید میکنیم که شما خودتان را به دست میگیرید و به قاعده های گیگینی سانیتری رعایت مینمایید. دستتان را میشویید. الحال در تاجیکستان رژیم نقابی جاری شده است. شما باید نقاب داشته باشید و از آن محلول های بی‌ضررگردانی به مانند آنتیسپتیک به دستان خود میچوشید و این دیروز در شهر دوشنبه با یک قرار ویژه سروزیر جمهوری تاجیکستان قاهر رسولزاده با تعلیم فرا گرفتن کودکان در باغچه، خواننده ها در مکتب و خواننده ها در لیسه و کالج ها را منع کرد و تعطیل اعلام گردید تا 10 می یعنی از 27 اپریل یعنی از روز دوشنبه تا 10 می تعطیل اعلان شد و این تعطیل رو بی‌ضرر کنی مؤسسه های تعلیمی عنوان کردند و در پس همه این عمل ها تنها یک چی است. در پس همه همین کارها تنها یک چی قرار دارد: ما سالم باشیم. گرچند چندین نفر از بیماری التهاب شدید شش فوتیدند، ما به تهلکه افتیدیم و بود حالتهایی که در بازار ارد نماند، بود حالتهایی که مردم محصولات زیاد رو در خانهشان ذخیره کردند. ماه شریف رمضان است. هر یکی شما رو با این ماه تبریک میکنیم و البته امید میکنیم که ما تن و جان صحت داشته باشیم. همیشه صحت و سالم باشید و با رسیدن خبرهای نو ما شما را آگاه میکنیم.